سلام، خیلی خوش اومدیم به ویدیوی جدیدمون. من بهنازم و امروز قرار بریم توی طبیعت با برگایی که توی طبیعت جمع میکنیم یه دونه جاودی بسازیم و یه دونه جاشمی. اگه دوست داری یاد بگیری میتونی تا آخر این ویدیو همراه هم باشی. امروز من میخوام کمتر براتون حرف بزنم و شما از موزیک و صدای طبیعت لذت ببرین، ولی یه سری نکات خیلی ریز بهتون میگم برای اینکه راحت‌تر بتونین این کار رو انجام بدین. برگایی که از تو طبیعت میارین رو حتما در واقع خیس کنین که نرم بمونه و اول از همه با ورز دادن خمیر یا گلمون شروع میکنیم. مثل همیشه با تکنیک اسلپ میخوایم این کار رو اجرا کنیم. پس باید اول ورز بدیم، با وردنه پهنش کنیم و بعد بافت برگ رو روش ایجاد کنیم. بعد از ایجاد کردن بافت برگ و برش دادن کارتون، شما باید به ظرف یا کاسه که میخواین بسازین فرم بدین. میتونین از یه قالب دیگه استفاده کنین، یه کاسه شبیه به اون کاسه که میخواین، یا میتونین داخل یه بشقاب دیگه قرارش بدین تا با فرم اون بشقاب به صورت گود خشک بشه.
جاودیتون هم دقیقاً مثل همون کار قبل برش میدین، فقط اینجا برای اینکه جاودی رو گود کنین میتونین از حرکت دستتون استفاده کنین و با فرم دستتون لبه های کار رو یکم بیارین بالا که حالت گود بگیره و خاکسترای در واقع عودی که میسوزه پخش نشه و داخلش قرار بگیره. برای اتصال کفش دوزک‌ها به جاودیتون مثل جلسه‌های قبلی دقیقاً باید 2 تا سطل رو خراش بدین، یه مقداری آب یا چسب گل بزنین و بعد با فید کردن یک گل اضافه تر که همون فتیله ها میشن شما کارتون رو محکم‌تر میچسبونین، یعنی اون قسمت کفش دوزک رو محکم‌تر به کارتون اتصال میدین و بعد تمیزکاری‌هاشو انجام میدین. بعد از 1 الی 2 روز شما میتونید کارتون رو با اکریلیک نقاشی کنین. اول از همه یه زمینه روشن، یه سبز روشن با زرد، سفید و سبز شماره 37 میتونید برای زمینه کارتون در نظر بگیرین و بعد با استفاده از یک اسفنج من اکریلیک رنگ سبزم رو به صورت خیلی خشک و خیلی غلیظ روی کار به صورتی که خواهید دید الان در واقع فید میکنم و به حالت گلیز سعی میکنم فقط بافت روی در واقع شیارها و اون بافت روی برگ رو دقیقاً مشخص تر بکنم. با این کار بافت روی برگ رو شما بیشتر میتونید نشون بدین و کارتون رو شبیه تر میکنین به بافت اصلی برگ.
بعد از نقاشی کارتون رو از فاصله 30 سانتی متری اسپری کیلر بهش میتونین بزنین یا وارنیش مایع بزنین و اینطوری کارتون ضد آب و براق میشه و آماده است برای استفاده. اگه این ویدیو براتون مفید بود خوشحال میشم کامنت بذارین، لایک کنین، برای یکی از دوستاتون بفرستین و چنل رو حتما سابسکرایب کنین. مرسی که تا اینجا تماشا کردین. امیدوارم بسازین و لذت ببرین. اگه علاقه دارین دوره سفالگری با دست رو توی خونه یاد بگیرین از 0 تا 100، توی کانال من یه پلیلیست هست که میتونین از 0 تا 100 توی 10 جلسه سفالگری با دست رو توی خونه یاد بگیرین بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه. لینک پلیلیست رو بالا براتون میذارم. اگه دوست داشتین میتونین سر فرصت جلساتش رو در واقع تماشا کنین و نمونه کاراتون رو برام حتما توی دایرکت اینستاگرامم بفرستین. حتما خوشحال میشم ببینم. راستی این کار به غیر از جا شمعی میتونه جا جواهری هم باشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.